سلام هیلاتلی عزیز، 2 ماه منتظر بودیم تا پارتی باکس 710 برسه بهمون و بالاخره رسید. خیلی ذوق کردیم، 2 تاشو باز کردیم برای این ویدیو به خاطر اینکه واقعا جذاب و فکر می‌کنم شما هم این ذوقو دارید. بدون معطلی، به خاطر اینکه ویدیو طولانی فکر می‌کنم بشه، بریم سراغ ویدیو. فقط قبلش یه لایک بکنید این ویدیو رو و 2 تا کامنت بذارید، یه دونه قلب آبی، یه قلب قرمز. طراحی این اسپیکر خیلی شبیه نسل‌های قدیمیه، مخصوصا تو شکل و شمایل کلی، قالبش و جنس و متریالش. قسمت جلویی و این توری کاملا شبیه بقیه مدل‌هاست. اینجا اومده یه هاشورای کار شده، لوگوی JBL به صورت خیلی براق و بزرگ تو این قسمت هست. جذابیت ظاهری همه سمت اسپیکر میتونم بگم خوبه، چپ و راستش باحال، حتی پشت اسپیکر. حتی اومده توی این قسمتی که خالی کرده به خاطر دستم، باز یه لوگوی با هاشور کار کرده. طراحی بدنه پشتی هم داره، یعنی یه قسمتی کاملا اومده هاشورای عمودی استفاده شده. اون قسمتی که خروجی هوا و در اصل مسیر خروجی هوا، لباش اومده با یه طراحی فوق‌العاده خوشگله، لوزی شکل و مثلثی شکل طراحی کرده و واقعا از همه نظر این اسپیکر طراحی ظاهری مناسبی داره. چیزی که متفاوته با بقیه اسپیکرهای JBL، این پنل رویی و رقص نور و تمای نوری که داره که کاملا متفاوته و یه جورایی هم جذاب‌ترش کرده و یک کم هیجانی‌ترش کرده. این 2 تا نارنجی شاید خیلی به چشمتون بیاد، من خودم زیاد دوستش ندارم، ولی واقعا کاربردیه. این اسپیکر با این وزن اگه قرار باشه افقی بخوابه، وزنش تقریبا 28 کیلوگرمه. نیاز داره که خیالتون راحت باشه، هم از بابت اینکه لیز نخوره، هم از بابت اینکه یه ارتفاع معقولی نسبت به سطح داشته باشه. و این 2 تا سیلیکون ضخیم و زمخت نارنجی رنگ این کارو واسه شما میکنه، هم به سمت چپ هم به سمت راست میتونید بخوابونیدش و کاملا هر جوری که دوست دارید استفاده کنید. اگر دوست داشته باشید حملش کنید، یه دسته تقریبا طراحی شده مناسب که جای مناسبی داره برای اینکه بتونید این وزن اسپیکر رو جابجا کنید دم دستتونه، که به کمک 2 تا چرخ کاملا با کیفیت، توپر و جنس خوب که این قسمت رو تعبیه شده، میتونید این اسپیکر رو راحت حملش بکنید. و اگر اون چرخ نبود و این دسته یک کم برجا بود، مطمئنا این اسپیکر از نظر جابجایی شما رو دچار مشکل میکنه. روی اسپیکر 2 تا از این دایره ها داره که میتونید بچرخونید و حتی تغییر حالت های نوریش هم با اون انجام میشه، مثل ولوم. خیلی به نظر من حس خوبیه و یک کم هم متفاوته شاید با بقیه دکمه یا که برای تغییر رنگ استفاده میشه. حداقل دکمه بلوتوث و پاور و اینا که داره، 3 تا دکمه یا پیچ تنظیم مثلا تریبل و اکو باس داره که برای میکروفون و حالتی که داره ساز بهش متصله استفاده میشه و 3 تا افکت جذاب. بذارید یکم صداشو زیاد کنم شنیده بشه. 3 تا افکت اینطوری هم داره که میتونید ازش هر جای خواستید هیجان زیادتری به مهموناتون یا مهمونی بدید استفاده بکنید و یکم قضیه رو فان بکنید. بریم سراغ پنل جلویی و نورش. احتمالاً تو همین چند ثانیه‌ای که من صحبت میکنم این ریتم جذاب نورانیشو دیدید و شاید حد زده باشید، ولی بذارید من بهتون بگم. یه نوار بزرگ سمت چپ و راست و یه نوار سمت بالای اسپیکر کار شده که LED تو بعضی تما خیلی جذابه، تو 1-2 تا تما اصلا به نظر جذاب نیست و یک کم ضایع است. بعد اومده کلی LED توش کار کرده، حالا فلش LED یا هر چی که میخواید اسمشو بذارید. 12 تا ما تو این قسمت داریم. تازه اینو اگر یکی حساب کنیم این خودش 4 تاییه، یعنی 5 تا اینجا داریم، یکی اینجا داریم، 5 تا اینجا داریم و یه دونه 4 تایی هم اینجا داریم. اینا جدا از اون 2 تا دایره بزرگ و LED جذابی ان که معمولا در حال چرخش رنگا توش هستن و بازی رنگا توش کاملا میتونید ببینید. رقص نور خیلی جذابی داره، تو حالتی که تاریک باشه فکر میکنم کاملا میتونه به تنهایی هیجان مناسبی به مهمونی یا حالا جشن شما بده. یه تفاوت بزرگی با پارتی باکس 1000 داره، احتمالاً شاید تو ذهنتون مقایسه بکنید. اون بدنه کلاً LED و رقص نورش متفاوته. این اومده با یه بک‌گراند مشکی یه رقص نور جذاب و سعی کرده تولید بکنه. یک کم سلیقه‌ای میشه. خیلی از بچه‌ها الان متفقل این جدیده رو بیشتر دوست داشتن، ولی من میذارم به عهده شما و به نظر من جفتشون به اندازه کافی جذاب و باحال هستن. پشت دستگاه یه دونه درپوش می‌بینید که درپوشه به خاطر
اینه که این اسپیکر IPX4 داره و میتونه در مقابل آب و پاچش آب تا یه حدی مقاومت داشته باشه. در پوچو که باز میکنید دو تا پیچ گین میبینید، ورودی و خروجی اتصال سیمی این اسپیکر به یه اسپیکر دیگر رو میبینید، AUX میبینید و دکمه اتصال وایرلس دو تا اسپیکر که ما ازش استفاده کردیم و این دوتا کانکتن الان به هم دیگه، و در نهایتش ورودی هم گیتار هم میکروفون که تقریبا پورتای کاملیه. به اضافه فلش USB بکنید دیگه فکر نمی‌کنم چیزی بمونه که شما نیاز داشته باشید و این اسپیکر نداشته باشه. چراغاشون رو خاموش کردم تا چشمتون اذیت نشه و بریم سراغ ادامه ویدیو. کم کم می‌خوام برسیم به قسمت‌های جذاب. تعداد درایورها و اسپیکرهایی که توی اینا کار شده، دو تا توییتر 2.75 و دو تا ووفر 8 اینچی. همینجا JBL داره نشون میده که چقدر به بیس اهمیت داده. ووفر 2 تا 8 اینچی و با چه قدرتی. این اسپیکر 800 وات توانشونه، یعنی اون ووفر تقریبا قرار رو بتره کنه. حالا وقتی بیایم توی صدا و صداش هم شروع کنیم به گوش دادن، از ولوم کم که میرید بالا، چیزی که اتفاق میفته اینه که توی ولوم‌های پایین به خاطر بیس خیلی قدرتمند تقریبا موزیک میتونم بگم به گوشتون نمیرسه، یا احساس میکنید که صدای بیس یه مقدار ولومش بالاتر از صدای موزیکه، ولی از یه جای به بعد حس میکنید که چقدر این بیس جذاب و دلنشینه و هر چی دیگه صدا رو زیاد میکنید اصلا از کیفیتش کم نمیشه، همونطوری همچنان نرم و باحال رو موزیک میشینه و تو حالت ماکسیموم همون کیفیت و همون در اصل جذابیت و نرمی رو همچنان هم داره و این خیلی خوبه. بیسش خیلی با کیفیت، خیلی خوبه، ولی طبیعتاً بیس اینقدر قوی میتونه یه نکته منفی داشته باشه. این اسپیکر رو تو فضاهای کوچیک، تو آپارتمان، تو منزل‌های کوچیک به نظر من نمیتونید استفاده کنید، ولی تو فضای بزرگ، تو باغ، تو خونه هاتون اگر خیلی مساحت بزرگی داره کاملا میتونه که مناسب و باحال شنیده بشه و اتفاقا اونجاست که این بیس میشه نکته مثبتش. کفی صدا خیلی جذابه، تقریبا مثل پارتی باکس 310 هست که به نظر من تو خانواده پارتی باکس ها بهترین اسپیکر JBL بود. اینم همون صدا رو داره، همون هیجانی بودنه رو داره و یه جورای امضای JBL و خانواده پارتی باکس پای اینم هست. نسبت به 1000 هم میتونم بگم یه کوچولو یه 2-3% حداقل بهتر شده صداش. یه نگاهی هم به اپلیکیشن JBL پارتی باکس بندازیم که آپشن‌های خیلی زیادی واسه پارتی باکس 710 گذاشته. وقتی وصل شید بهش، وارد داشبورد که بشید، حالا اسپیکر که شناسایی میکنه، بذارید من خیلی خلاصه بگم. تو فری استایل اینجا میتونید که تمای کلی رو انتخاب کنید. میبینید نوع رقص نور تغییر میکنه. برگردیم عقب، اینجا میتونید رنگ رو انتخاب کنید و روی رندوم هم میتونید بذارید. ببینید خیلی کارهای جذابی میشه باشه. این خیلی باحاله. میتونید چراغا رو دونه دونه کم کنید. بذار همه رو کم کنم. این فقط 2 تا چراغ راستی است. این اون 8 وسط است که شبیه 8. این فلش پایینی است، این فلش بالاییه و این بقیه فلشه. همه اینا رو میتونید دونه دونه کم و زیاد بکنید. اینجا یه دونه کالر پیکر داره که من اینو خیلی حال کردم. ببینید مثلا میذاریم رو قرمز، مثلا میذاریم روی بنفش. حالا این تمی که اینجا انتخاب کردیم اینا روشن نیست، بذارید من روشنشون بکنم و بیایم روی این تمه دوباره بریم تو کالر پیکر. حالا ببینید رو قرمز خیلی باحاله. حالا یکم برگردیم عقب. اینجا حالت بیس رو در اصل میتونید بین یه حالت دیپ که یه نرم بودن و جذابیت خاصی به بیس میده و پانچی که دوبسی میشه و یکم هیجانی تر و مهمونی تر میشه انتخاب بکنید، هر کدوم که دوست داشتید. اینم که حالا ولوم و پلی و پازه. اینجا میتونید که تازه اینا رو افکت بیشتری در اختیارتون هست. روش شاید 3 تا افکت داره، اینجا افکت‌های بیشتری هست، به اضافه اینکه اون کارهای مربوط به افکت‌های کاراوکر هم میتونید از اینجا دسترسی داشته باشید و همه کارش رو انجام بدید. توی این باتم ستینگ هم برید میتونید انتخاب بکنید که هر کدوم از دکمه‌های روی چه افکتی رو داشته باشن. توی این دیجی باتم میتونید انتخاب بکنید و برگردیم عقب. تو اینا میتونید ترتیب تعویض بین این حالت‌های رقص نور رو درست انتخاب بکنید. اپلیکیشنش خیلی کاربردیه، خیلی باحاله
و تو این آخرین قسمتش اینم بگم که بین دو تا مود پارتی و لفت و رایت، یعنی همون استریو، میتونید انتخاب بکنید که وقتی دو تا اسپیکر به هم وصلن کدوم حالت رو داشته باشه. من همیشه واسه جمع هیلاتلی دنبال اینم که اون عیبی که به نظر میرسه و نقطه ضعفی که اون محصول رو میتونه تو راهنمای مثلا خرید اون محصول به درد خیلی بخوره رو بگم، ولی واقعا بعضی وقتا سخت میشه. این سری هم از اون سریاست و من واقعا نقطه ضعف عجیب و غریبی نمیتونم ازش بگیرم. اینکه بیسش زیاده، خب یه اسپیکر انقدی طبیعتا برای یه مساحت و یه فضای تعبیه شده دیگه، طراحی شده، اینو نمیشه مثلا نقطه ضعف گذاشت. کیفیت صدای مناسب، اپلیکیشن فوق حرفه‌ای و با کارایی خیلی بالا، جنس بدن متریال خیلی با کیفیت، ورودی‌های مناسب، مجموعاً تقریبا تو همه بخشا میتونم بگم که کاملا حرفه‌ای عمل شده، حرفه‌ای طراحی شده و ارزش خرید خیلی بالایی داره. ان که حالا قیمتش هم کم کم یکم بیاد پایین‌تر. تقریبا محصول جدید JBL، احتمالاً توی آینده چند ماهه روند کاهشی قیمتش شروع بشه و اون موقع دیگه میتونه ارزش خریدش خیلی بالا. فقط این نکته رو اضافه کنم که به نظر من برای فضای کوچیک و محیط‌های مثل آپارتمان همچنان پارتی باکس 310 گزینه بهتره. شما واسه ما کامنت بذارید که دوست دارید با این بهتر کنید و گزینه‌تون 710 یا نه ترجیح میدید که اسپیکر کوچیک‌تری داشته باشید. اگر گزینه‌تون 710 کامنت کنید 710.